به نام خدا. سلام رفقا، امیدوارم حالتون خوب باشه. با یه قسمت دیگر از آموزش جامع نرم افزار ادوبی فتوشاپ در وبسایت توسینسو در خدمتتون هستم. یه چند تا نکته دیگه بریم راجع به لایه ها، قفل کردن لایه ها، داپلیکیت کردنش و کپی مرجد رو بهتون بگم. یه چند تا نکته دیگه راجع به ابزار لایه ها بهتون بگم، بخش لایه ها بهتون بگم تا بریم ببینیم جلوتر قراره چه اتفاقاتی بیفته. من نرم افزار رو باز میکنم. ببینید الان من یه تصویر معمولی دارم. اوکی، برای کپی مرج وقتی من یه قسمتی رو سلکت میکنم فقط اون لایه‌ای که فعاله رو به من نشون میده. درسته؟ ما اینو متوجه شدیم که از اینجا میتونیم لایه تعیین کنیم. خب الان روی لایه 3 من یه خط اینجوری میکشم، روی لایه 2 یه خط اینجوری میکشم و روی لایه 1 یه دونه شیپ ایجاد میکنم که اینا هم رنگش رو بذارید رنگش رو تغییر بدیم که متفاوت باشه به این شکل. خب میخواستم واضح دیده بشه که الان لایه 1 یعنی زیر این لایه ها قرار داره دیگه. گفتم از بالا به پایین ترتیب چیدمان لایه هامون هستش. خب الان من یه دونه نیو ایجاد میکنم و داخل این قسمت وقتی بیام با ابزار سلکشن یه قسمتی رو انتخاب کنم، کنترل C بزنم و بیام اینور کنترل V بزنم، فقط بخشی که روی لایه 1 هست رو به من نشون میده که این تصویره. درسته؟ حالا وقتی من میام کنترل D بزنم که از حالت سلکت خارج بشه، وقتی من میام یه قسمتی رو انتخاب میکنم با اینکه روی لایه 1، بذارید من یه بار انتخاب کنم، الان روی لایه 1. خب وقتی من میام یه بخشی رو انتخاب میکنم و از قسمت ادیت کپی مرجد رو میزنم و میام توی یه فایل جدید کنترل V رو میزنم، کل اون اتفاقی که توی باکسی که من انتخاب کردم رو برای من کپی میکنه. دیگه توجهی کپی مرجد توجهی به لایه بندی به انتخاب لایه شما نداره، میگه کل این فضا رو من برات کپیش میکنم. پس کار کپی مرجد اینه. خب من اینا رو ببندم، لازم بود این کپی مرجد رو حتما بهتون بگم. خب بریم با هم یه فایلی رو ایجاد کنیم، یه چند تا شیپ بکشیم. من 2 تا لایه دیگه هم ایجاد میکنم، رنگ این یکی رو میذارم تیره، این اینجا، و اون یکی لایه هم رنگش رو میذارم این رنگی و یه دونه طرح میکشم. خب الان من یه دونه بک‌گراند دارم و 3 تا لایه. اینجا یه گزینه لینک دارم که وقتی که من میام این و این رو انتخاب میکنم، کنترل رو نگه داشتم دیگه. ببینید وقتی شیپ اول رو انتخاب میکنم کنترل رو نگه میدارم و این یکی رو هم میزنم، یه گزینه لینک برای من میاد. وقتی که من این کار رو وقتی که روی لینک کلیک میکنم اینجا 2 تا علامت زنجیر برای من به وجود میاد. کاربردش چیه؟ من الان با ابزار موو وقتی که این شیپ رو جابجا میکنم، این یکی هم چون بهش لینک شده با هم موو میشن. این یکی رو چون من لینک نکردم این اتفاق نمیفته. وقتی این رو انتخاب کنم و لینک رو بزنم از حالت لینک شدن خارج میشه. یک بار دیگه من 3 تاش رو با هم انتخاب میکنم، لینک رو میزنم و وقتی که حالا موو کنم میبینید همشون با هم جابجا میشن و میتونم روشون به صورت همزمان ادیت انجام بدم. خب این از این. یه قسمت داریم برای قفل کردن لایه ها
که این بخش هستش که بخوایم راجبش صحبت کنیم. من میام الان بک‌گراند رو از حالت قفل در میارم و دیلیتش میکنم. وقتی که من یه دونه از این کارهام رو انتخاب کنم، طرحم بکشم، روی صفم بکشم، برای من هم چون شیپ دارم هم الان براش دارم یه سری آیکون فعال میشه. این آیکون آرت بورد هست که در حال حاضر بهش دست نمیزنیم، چون بخوام بهتون بگم کلا باید آرت بورد رو توضیح بدم. واسه همین میذاریم موقعی که آرت بورد رو توضیح دادم اینها هم باهاش کار میکنیم. یه قسمت داره برای ترانسپرنت، یعنی چی؟ یعنی چیزی که پس زمینه نداره، برای بک‌گراندی که وجود نداره. وقتی که من روش بزنم میتونم الان روی این شکلم الیپس 3 رنگش رو بذارید مشکی کنم، روی الیپسم من طرح بکشم، ولی به من اجازه نمیده روی این قسمت ترانسپرنتم من چیزی ایجاد کنم. میبینید الان من همینجوری دارم طرح رو میکشم ولی روی ترانسپرنت من ایجاد نمیشه. چرا؟ چون من لاکش کردم. وقتی که من روی این دوباره بزنم از حالت لاک خارج میشه و میتونم به این شکل هم روی بک‌گراندم هم روی طرحی که دارم خط بکشم، نقاشی بکشم، شیپ ایجاد کنم، هر چیزی. یه بخش دیگه ای که داره برای براش هستش که وقتی روش میزنید روی هیچ چیزی به شما اجازه طراحی نمیده، کلا براشتون رو از کار میندازه و شما نمیتونید دیگه نقاشی کنید. خیلی کاربرد داره. بعضی وقت شما نمیخواید روی اون لایه‌تون این اتفاق بیفته، مجبورید که این کار رو انجام بدید تا در واقع به هم نریزه کارتون. مثلا من الان بیام روی الیپس 2 دوباره میتونم بیام ابزار براشم رو انتخاب کنم و کارم رو ادامه بدم و وقتی که دوباره روش بزنم از حالت لاک خارج میشه و میتونم نقاشیم رو ادامه بدم. یه قسمت موو داره که وقتی روش بزنم کلا دیگه اجازه جابجایی به من نمیده. نگاه کنید، نمیذاره من این رو مووش کنم، ولی این چون لاک نیست، الیپس 2 لاک نیستش قسمت مووش، من میتونم اینو هر جایی که میخوام جابجا کنم و ازش استفاده ببرم. یه قسمت، بذارید من این لاک رو بردارم، یه قسمت آخری هم داره که وقتی من اینو لاک کنم کلا همه چیز توی این آرت بورد، توی این لایه لاک میشه و دیگه هیچ کاری رو من نمیتونم انجام بدم. مثلا من الان بیام مداد رو من بردارم، به من اجازه نمیده، میگه این لایه قفله و تو اجازه کار کردن روی این لایه رو نداری. این رو میزنم تا باز بشه و بتونم که کاری که میخوام انجام بدم رو ادامه بدم. میام یه دونه فایل نیو انتخاب میکنم که این گوشه داشته باشمش، مورد بعدی رو بهتون توضیح بدم. خب الان من یه فایل دارم اینجا، بذارید از هوم بیاریم. من این رو انتخاب میکنم. خب الان اینجا این رو هم دارم. من الان میخوام از این لایه یه دونه اضافه کنم، داپلیکیتش کنم، در واقع کپی بگیرم از این لایه. میام تو قسمت لیر، داپلیکیت لیر رو میزنم، میگه اسمش رو انتخاب کن، من میگم تست 1 طبق روال گذشته. اوکی، اینجا یه دونه لایه عین همین برای من کپی میشه به اسم تست 1 که میتونم حالا از اینجا اسمهاش رو هم تغییر بدم. یه دونه برای داپلیکیت کردن میتونم بیام روی همین بک‌گراندی که دارم یا مثلا این یکی لایه‌ای که دارم، هر چند تا لایه‌ای که داشتید میتونید روش کلیک راست کنید، داپلیکیت لیر رو بزنید و اسمش رو انتخاب کنید و اینجا با زدن دکمه اوکی یه کپی از لایه‌ای که دارید بگیرید. یه قسمتی داره برای اینکه مثلا من اسم این رو میذارم توسینسو. تو قسمت داکیومنت من میتونم انتخاب کنم که کجا میخوام این داپلیکیت بشه برای من. بذار من یه دقیقه اینو کنسل کنم. ببین الان من اینجا یه صفحه دارم سفیده، یه صفحه دارم که شیپ روشه و یه صفحه دارم که گلای آفتاب گردونه. روش کلیک راست میکنم، داپلیکیت رو میزنم، اسمش رو میذارم توسینسو و وقتی که داکیومنت رو میزنم میگه میخوای روی اون دوتا فایلی که اینجا آنتایتلده روی این دوتا میخوای برات کپی بگیرم یا روی همین برات کپی بگیرم، یعنی اینجا یه فایل کپی دیگه برات ایجاد کنم، یا میخوای توی یه دونه تب نیو ایجاد بشه. من میگم توی یه دونه
تب جدید برای من، توی داکیومنت جدید برای من ایجاد کن. میگه باشه، فقط اسمشو بگو. میگم اسم فایلم هم توسینسو 1 هستش و وقتی که من اوکی رو بزنم اسم فایل من میشه توسینسو 1 و اسم لایه من میشه توسینسو. به همین راحتی شما میتونید لایه‌ای که دارید رو داپلیکیت کنید و ازش استفاده کنید. یه دونه بخش دیگه مونده که برای فیلترینگ کارمون هستش. من یه دونه فایل سفید معمولی ایجاد میکنم. بیاید یه چند تا ادیت رو این انجام بدیم با هم. مثلا من این عکس رو انتخاب میکنم. خب میام با الیپس یه دونه دایره اینجا میکشم، یه دونه اینجا میکشم، یه دونه اینجا میکشم. الان من اومدم 4 تا شکل کشیدم. حالا میام این رو تغییر میدم به مثلا مثلث، یه 2 تا مثلث هم اینجا میکشم. خب اینو بهتون گفته بودم که شما میتونید از این قسمت بهش رنگ بدید. مثلا من مثلث ها رو میکنم قرمز، 2 تا از دایره ها رو میکنم زرد و 2 تا از دایره ها رو میکنم بنفش. اوکی. حالا یه قسمت این بالا داریم برای فیلتر کردن کارهایی که ما انجام میدیم. چون من تکست رو هنوز نگفتم این رو جلوتر متوجهش میشید. پیش‌فرضش روی کاینت هستش، میتونید روی نیم بذارید. میگه نیمش رو وارد کن. مثلا نگاه کنید الان با الیپس من میزنم ای دابل ال، هر لایه‌ای که دارای این حروف باشه رو برای من فیلتر میکنه و به من نشون میده. شما 2000 تا لایه داشته باشید، با سرچ کردن اسمش میتونید بهش دسترسی داشته باشید و پیداش کنید. یه دونه مود داره، افکت داره که افکت رو جلوتر متوجه میشیم. مثلا کالر. خب الان اینجا به من میگه اون لایه‌ای که رنگ نداره رو من دارم بهت نشون میدم. ما بذارید اول روی پیش‌فرض بذاریم. الان این لایه قرمز، این لایه زرده، درسته؟ من این رو میذارم روی کالر و بهش میگم رنگ زرد رو به من نشون بده. کل لایه هایی که رنگشون زرد هست رو اینجا به من نشون میده که من از اینجا بتونم انتخاب کنم و روش ادیت انجام بدم. مثلا بگیرم یه مقدار سایزش رو تغییر بدم. دیگه مورد بعدی که واسه این قسمت باشه، یه دونه وقتی که اینها رو انجام دادید یه قسمت اینجا داره که مثل کلید 0 و 1 میمونه که من اگر این الان فعاله و من دارم طبق چیزی که سرچ میکنم بهش دسترسی پیدا میکنم. اگر من بیام این رو خاموش کنم کل لایه ها رو داره به من دیگه نشون میده و هیچ فیلتری وجود نداره و این الان از کار افتاده و خاموشه. وقتی من این رو دوباره روشن کنم برمیگرده به همون شرایطی که قبل داشت و به من اجازه استفاده از اون لایه هایی که درخواست کردم ازش رو میده. دیگه اینا رو باید تک تک، مثلا نیم رو بخواید باید تک تک سرچ کنید. مثلا بنویسیم بک‌گراند. برای من بک‌گراند رو نمایش میده که من میتونم ازش استفاده ببرم و هر کاری که میخوام باهاش انجام بدم و مثلا روش طرحی بکشم، هر چیزی. ممکنه مثلا صفحه انقدر شلوغ باشه شما به بک‌گراند دسترسی دیگه نداشته باشید. از این قسمت میتونید بک‌گراند رو بهش دسترسی پیدا کنید و روش ادیت انجام بدید. همینقدر برای این قسمت کافیه تا بریم برای قسمت‌های بعدی و ببینیم که چه اتفاقاتی قراره بیفته. امیدوارم که این قسمت مورد توجهتون قرار گرفته باشه. تا قسمت بعدی، خدا نگهدار.